سرمعلم محترم حمید جناب انجینیر سید جاوید، معاون محترم علمی و اداری بسیار مولانا و همه شخصیت هایی که در مجلس حضور دارند. تبریک عرض میکنم خدمت آقای نظری، جناب آقای نظری عزیز، ایجاد یک نهاد به نام کودکستان یک نهاد ضروری و الزامی است برای جامعه. از نظر علمی انسان به سه دلیل موجود اجتماعی است. یا انسان بر اساس ضرورت موجود اجتماعی است، چون به همدیگر نیاز داره. نیاز به خوردن، نیاز به نوشیدن، نیاز به زندگی، نیاز خودش باعثی میشه که ما یک موجود اجتماعی باشیم. ما نمیتونیم دکتر باشیم، همزمان نمیتونیم نجار باشیم، نمیتونیم قصاب باشیم، نانوا باشیم. پس ما چون نیازمندی همدیگر را برآورده میکنیم، به این خاطر اولین عاملی که انسان موجود اجتماعی است، نظریه‌های علمی میگه انسان بر اساس ضرورت موجود اجتماعی است، چون به همدیگر نیازمند. ایده از فیلسوفا و دانشمندان جامعه شناسی میگه انسان بر اساس ترس موجود اجتماعی است. انسان چون از تنهایی میترسد، در عالم تنهایی زندگی نمیتواند. برای از اینکه از تنهایی فاصله بگیره بیاید در کنار همدیگر زندگی بکند، با ترس خود را از بین ببرد. سومین دلیل یا سومین مبانی نظری یا مبانی فکری میگه انسان بر اساس یا بر مبنای فطرت خود موجود اجتماعی است. انسان اجتماعی زاده میشه. انسانی که اجتماعی نیست، منزوی است، میگه این انسان مریضه. پس انسان به سه دلیل موجود اجتماعی است: یا بر اساس ترس، یا بر اساس ضرورت و یا بر اساس فطرت خود موجود اجتماعی است. به هر حال و به هر نحو انسان یک موجود اجتماعی است. وقتی که ما میگیم انسان موجود اجتماعی است، در دامن اجتماع تربیت میشه. اجتماع به انسان نظم میده، اجتماع به انسان شخصیت میده. اولین نهادی که شخصیت یک انسان را میسازه خانواده است. پدر و مادر، اعضای فامیل، اولین نهاد اجتماعی است که روی چگونگی ساختن شخصیت ما نقش دارد. اگر ما در یک خانه متولد میشیم که در او خانه نظم است، در او خانه محبت است، در او خانه مسئولیت پذیری است، در او خانه احترام است، در او خانه رفتار مثبت و سازنده است، اولاد ما هم یک انسان خوب بزرگ میشه، یک انسان با شخصیت بزرگ میشه. وظیفه والدین تنها به دنیا آوردن طفل نیست. وظیفه والدین یک بخش عمده‌اش تربیت است. تربیت چیست؟ تربیت ساختن ویژگی ها و جوهری شخصیتی یک انسان. این اولین نهادی که انسان را میسازه. آقای کنسولر در ارتباط به تربیت و معاشره ما و شما صحبت‌های و درد دل‌های جامعه داشتند. دومین نهاد یا دومین جایی که شخصیت ما را میسازه و ما شخصیت خود را و اسکلت خود را و ساختمان و استرکچر رفتار خود را از او یاد میگیریم، او مکتبه، او نهاد آموزیشه. در محله ما، در شهر ما، در منطقه‌ای که ما زندگی میکنیم، یک از نهادهایی که جای پایش گم است کودکستان. کودکستان یک ضرورت حیاتی است. به خاطر چه؟ به خاطر از اینکه طفل شما از 2 سالگی و از 3 سالگی و 4 سالگی باید در بین انسان‌ها زندگی کند. باید روی وسایل بازی با همدیگر رقابت کند. باید همدیگر را ببیند. باید طفل بفهمه که کل چیز مال من نیست. در خانه که یک طفله او را تنها و تنها مادرش کلان کنه، پدرش کلان کنه، سوار روز که آمد در محیط شما یک چیز را کسبش بگیری، 6 روز دیگه گریه. این در نهاد به نام کودکستانه که اونجا مجموعه از اطفال
اونا میاید در کنار همدیگر با همدیگر بازی میکنن. وقتی با همدیگر بازی کرد کار مشترک را یاد میگیره. وقتی کار مشترک را یاد گرفت جاورش کچمش کلان شد، خود به خود تحمل و صبر و بردباریش زیاد میشه. وقتی که طفل در کنار همدیگر باشد همدیگر را در آغوش بگیرد میفهمد که ترس است، نگرانی است، قهر است، محبت است، تمام چیز را طفل در دوران طفولیت یاد میگیرد. شما فکر کنید یک زمان طفل در دامن مادر خود تا 7 سالگی کلان شده، این 7 سالگی آورد در مکتب، 2 روز در مکتب آمد، روز سوم دل سرد میشه، استاد که کباب خور شدم دل سرد میشه، صنفش که کم چشم کلان کردم اون ناراحت میشه. تا 3 سال دیگه او شما شاگرد مکتب جور نمیتونید. به او خاطر است که نهاد به نام کودکستان یک ضرورت مبرم است. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه طفل را باید از 3 سالگی و از 4 سالگی ما کم کم وارد محیط اجتماعی کنیم. باز در اینجا یکی از مسئولیت‌های بزرگ به عهده خود نهاد به نام کودکستان است. به خاطر چی؟ یک کودکستان بود یک زمان در یک شهر دیگه ما در اونجا زندگی میکردیم. اولادای مردم به ثبت نام میکرد، یک اتاق در برن دروازه رو بسته میکرد رایش. یک وقت رفت یک کم نان میداد میگفتم اینجا بازی. باید استادای دلسوز باشد، باید وسایل بازی باشد، باید یک محیط خوب باشد تا او اولادی که در این جامعه باید 3 چیز را در کودکستان یاد بگیرد. این 3 چیز در کودکستان باید وجود داشته باشد. 1. احترام. اولاد مردم طفلی که در کودکستان میآید در اونجا باید احترام را یاد بگیرد. چرا احترام را یاد بگیرد؟ به خاطر از اینکه طفلی که بزرگ میشه در کلانسالی در گلی و در کوچه و در بازار از صبح تا شب دشنام میته، فحش میته، گپای ناسزا میگه، اعمال ناشایست انجام میده. به این معناست که یک چیزی به نام شخصیت در وجود از دوران طفولیت شکل نگرفته. ما شخصیت از او نابود کردیم. پس اولین چیز احترام است. کسی که احترام شد احترام میکنه. دومین چیزی که در کودکستان باید وجود داشته باشه او مراقبت‌های صحی و بهداشتی است. یک کودکستان روی سلامت جسمی و روحی یک طفل بی‌نهایت باید کوشا باشد. سومین چیزی که در کودکستان باید به شاگرد و به طفل مردم یاد داده شود او مسئولیت پذیری است. چیزی که ما نداریم متاسفانه در جامعه خود. امی والدین اولاد 16 ساله 17 ساله میشن، صنف 10 و 11 مکتب را تا حالا 5 بود شابهش بستن. تا حالا کالای شابهش در جانش میده، وجود نه، پاک نه، منظم نه، مویش شانه نه، صبح از خواب نه، جگهش جمع نه، پس جگهش شو آوار نه. طفل را که شما تا 18 سالگی و 19 سالگی یک انسان غیر متحرک او را پرورش بدین، خلاقیت از کجا یاد بگیره؟ خلاقیت از مسئولیت پذیری به وجود میاد. با او خاطر است که اینو برای ما قسم محمد ما دیگر زیاد نمی‌زنم، بسیار معذرت می‌خوایم. ما امروز خدمت آقای راسخ عزیز بازم تبریک عرض می‌کنم. امیدوار هستم که این کودکستان یک دروازه شود، یک جای شود برای تربیت که متاسفانه ما با او مواجه هستیم که با مشکلات جدی. امیدوار هستم که یک رواج خوب باشد، یک فرهنگ خوب باشد و اینمی کودکستان بتونه یک بخش عمده مشکلات ما و شما را حل بسازد. به خاطر از اینکه طفلی که در این سن و سال قرار دارد شیرازه شخصیت شینزی مرحله شکل میگیره. اگر در این مرحله خوب تربیت شد در آینده یک شخصیت خوب را به خود گرفت. ما بیشتر از این صحبت نمیکنم.